آمد و این دفترم را شعر باران کرد و رفت. خانه صبر مرا با خاک یکسان کرد و رفت. گریه کردم تا سحر در خلوت و تنهاییم. روزگارم تیره شد، رخساره پنهان کرد و رفت. جان او با هر غزل بر سطرهایم می چکید، گرچه چشمان مرا در اشک غلطان کرد و رفت. دردهایم در گلو شد ناله های آه سرد، چون که در بندش شدم دل را پریشان کرد و رفت. گوشه زندان حسرت با حصاری از جنون، لب فرو بستم دماوندم هراسان کرد و رفت. سرسبز دل از شاخه بریدم، تو چه کردی؟ افتادم و بر خاک رسیدم، تو چه کردی؟ من شور و شر موج و تو سرسختی ساحل، روزی که به سوی تو دویدم، تو چه کردی؟ هر کس به تو از شوق فرستاد پیامی، من قاصد خود بودم و دیدم تو چه کردی. مغرور ولی دست به دامان رقیبان، رسوا شدم و طعنه شنیدم، تو چه کردی؟ تنهایی و رسوایی و بیمهری و آزار، ای عشق ببین من چه کشیدم، تو چه کردی؟ آن بار گران رفت و دگر یار شما نیست. دل کندنم این بار به اصرار شما نیست. من رود پریشانم و تو دریای غروری، دیگر به سرم خواهش دیدار شما نیست. با زبان گریه از دنیا شکایت می کنم، از لب خندان مردم نیز حیرت می کنم. از گلی دیگر مرا شاید پدید آوردند، در کنار دیگران احساس غربت می کنم. جان شیرین را فدای عشق کردم، خوب شد. من به هر کس دشمنم باشد محبت می کنم. سرگذشتم بس که غمگین است، حتی سنگ ها اشک می ریزند تا از خویش صحبت می کنم. بهترین نعمت سکوت است و من بی همزبان، با زبان وا کردنم کفران نعمت می کنم.